حين ولدت أعطيتني قلبا صغيرا خاليا ملأته حبا لك حبا نقيا صافيا. حين ولدت أعطيتني قلبا صغيرا خاليا ملأته حبا لك حبا نقيا صافيا. سلام جناب آقای انصاری. علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید. بعد میخواستم از تلفن شما استفاده کنم بگم به تمام اونایی که حالا اسم شیعه یا اهل به قولن تندروها منظورم، اونایی که خودشونو غفلت، ما الان تو وضعیتی هستیم که داریم از تو دینمون داریم از یک مرده پیروی میکنیم. بله. خب وقتی میخوایم از رأس دینمون از یک مرده پیروی کنیم، چرا چسبیدیم به علی و غیره؟ مگه ما پیغمبر افضل رو پیدا کنیم پس بریم مستقیم سراغ خود رسول الله؟ چرا اینا نمیدونم اینو دارم به برادرای میگم که نادانسته میگن ما شیعه ایم، بلا یک اتفاقاتی که طبق روایات طبق حقایق تاریخی افتاده چیزایی مشخصه. پس چرا اینا تو سر خودشون میزنن؟ من فقط میخواستم از شما تشکر کنم بابت این برنامه‌های خوبه. سلامت باشین. بابت این اطلاعاتی که ما میتونیم از شما بگیریم. شاید ما اگر شبکه شما نبود خیلی اطلاعاتمون ضعیف‌تر از این بود. نظر لطف شماست. ولی با شبکه‌های شما با این اطلاعاتی که ما از شما میگیریم، چون ما خودمون رو قبلا تو ایران زندگی میکنیم، یعنی خانواده ما اونجا هستن، تو همین هیئت‌ها هستن. درست. متاسفانه خیلی خیلی کتابایی که در اختیار اینا هست کتابای اصلا با عقل مقایسه نمیشه کرد، با قرآن نمیشه مقایسه کرد، یعنی ابهامات برای خیلی ها هست متاسفانه. ولی با این شبکه‌ای که شما دارید خوشبختانه حالا من کاری به هیچ سیاستی ندارم، فقط از خدا و دینش دارم صحبت میکنم. درست. خیلی خوب واضح نشون میدید، یعنی قشنگ قدرت تشخیص برای هر کسی هست. درست. فقط ازتون تشکر میکنم شهرام. همه مسلمان‌ها خواهش میکنم یک دین داریم، یک پیغمبر داریم به نام محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم. اگر علی افضل بود، اگر بر فرض افضل بود، ما میگیم بود، پس چرا افضل بود؟ چون به پیغمبر نزدیکتر بود، پس از اون پیروی کنید. درست. چرا میزنید تو سر خودتون؟ چرا بت پرستی این همه امامزاده سیار درست کردن سرشونو میکنن؟ یک کم فکر، یک جزئی فکر خیلی درجه به انسان نشون میده. الان 1400 سال پیغمبر مرده، ما توسل کنیم به خدا از راه اون که نعمت که اونو بپرستیم. درست. خدایی با این عظمت رو ببینید. بس سلام، امیدوارم که سالم زنده باشید. سلامت باشید. درود بر همه شما و کسایی که زحمت میکشن. سلامت باشید. خدا نگهدارتون. تشکر آقا شهرام. حين ولدت أعطيتني قلبا صغيرا خاليا ملأته حبا لك حبا نقيا صافيا.